مادر بودن یه حس تک رنگ نیست. من مامیم و اینجا در پادکست روزهای نارنجی مامی قرار از تمام رنگ‌های مادرانگی حرف بزنیم. از روزهای شاد و پر انرژی تا لحظه‌های پرچالش و خاکستری. به دنیای مادرانگی من خوش اومدی. روزهای نارنجی مامی، روزهای نارنجی مامی. درود بر شما. خیلی خوشحالم که با اولین اپیزود از فصل هنر گفت و شنود همراه من هستید. تا حالا شده در گفتگو با بچه‌ها از این جمله استفاده کرده باشین؟ گریه نکن، ناراحت نباش، چیزی نشده که. تا اسباب بازیاتو جمع نکنی از گوشی خبری نیستا. به نظرتون چه نتیجه‌ای دارن؟ من بارها توی دام جنگ قدرت با بچه‌هام افتادم. اما واقعا دلم میخواد طوری باشون حرف بزنم که هم آروم بشن، هم عمیقاً حس کنن که درکشون میکنم. راستش خوب بلد نیستم. برای همین فهمیدم باید یه مهارت تازه یاد بگیرم. هنر گفت و شنود با بچه‌ها. با یه پسر 4 ساله و یه دختر 2 ساله دقیقاً اول این ماجرا هستم و بهتر خودم رو تجهیز کنم. توی این مسیر به یکی از بهترین کتاب‌های فرزندپروری برخوردم. به عنوان انگلیسیش هست How to talk so kids will listen and listen so kids will talk، نوشته آدل فابر و الین مازلیش، که با عنوان فارسی به بچه‌ها گفتن از بچه‌ها شنیدن معروفه. قبل از شروع میخوام یه لحظه عمیقاً با خودمون فکر کنیم. شده تا حالا از داشتن یه احساس خاص مثل خشم، حسادت یا غم زیاد خجالت بکشید یا عذاب وجدان بگیرید؟ بهش فکر کن لطفاً. خب بریم سراغ فصل اول کتاب. کمک به بچه‌ها برای کنار اومدن با احساساتشون. یک صحنه آشنا رو تصور کنید. کودک شما با ذوق و شوق بستنیش رو دستش گرفته و ناگهان بستنی روی زمین میفته. چه اتفاقی میفته؟ واکنش معمول ما چیه؟ گریه نکن عزیزم، چیزی نشده که، یکی دیگه برات میخرم. این حرف نیتش خوبه، اما به کودک این پیام رو میده: احساس تو اشتباهه، بی اهمیته، زود تمامش کن. بیایید این موقعیت رو برای خودمون تصور کنید. شما روز بدی داشتید و به همسرتون میگید حالم بده و اون در جواب بگه بی خیال بابا، چیز مهمی نیست. چه حسی پیدا میکنید؟ این دقیقاً همون چیزیه که بچه‌ها هم تجربه میکنن. واضحه که حس خوبی نیست. حس نادیده گرفته شدن، بی اهمیت بودن. پس چطور برخورد کنیم؟ کتاب 4 ابزار ساده اما فوق‌العاده قدرتمند معرفی میکنه. البته تجربه به من نشون داده این ابزارها به تنهایی مدیریت کننده یک قشقرق تمام عیار نیستن. قشقرق موضوع مفصل تریه، ولی این 4 ابزار اولین قدم‌های حیاتی برای ساختن مهارت‌های پایه هستند. ابزار اول، با تمام وجود گوش بدید. یعنی موبایل کنار، تلویزیون خاموش، از آشپزخونه بیایید بیرون، همقد کودک بشید، توی چشماش نگاه کنید و فقط گوش بدید. گاهی حضور کامل شما بدون حتی یک کلمه بزرگترین هدیه‌ایه که میتونید به کودک آشفتتون بدید. این یعنی من اینجام برای تو. ابزار دوم، با کلمات کوتاه تایید کنید. لازم نیست سخنرانی کنید. فقط با کلماتی مثل آها، میبینم، نشون بدید که میشنوید. فرض کنید کودکتون داره با عصبانیت تلاش میکنه یک قطعه پازل رو جا بزنه. شما فقط نگاش میکنید و آروم میگید همین کلمه کوچیک بهش اجازه میده ناامیدیش رو خالی کنه. اینجا نمیره، خیلی سخته. ابزار سوم، برای احساسش یک اسم بگذارید. وقتی بچه‌ها درگیر احساسات بزرگی مثل خشم یا غم میشن، انگار توی یه طوفان گیر افتادن. نامگذاری احساس مثل روشن کردن چراغ قوه توی اون طوفانه. مثلا برج لگویی که پسرتون ساخته یهو خراب میشه.
رویکرد همدلانه میگه چی؟ وای، به نظر میاد خیلی عصبانی و ناامید شدی. کلی برای این برج زحمت کشیدی و حالا خراب شده. حق داری اینقدر ناراحت باشی. دکتر دنیل سیگل به این میگه name it to tame it، یعنی نامگذاری کن تا رامش کنی. این کار به مغز کودک کمک میکنه از حالت هیجانی به حالت منطقی تر شیفت کنه. و نکته خیلی مهم، نگیم من میدونم چه حسی داری، چون حقیقت اینه که ما دقیقاً نمیدونیم. بهتر فقط مثل آینه احساسی که میبینیم رو بازتاب بدیم. به نظر میاد خیلی عصبانی هستی. این تفاوت ظریف جادوی این ابزاره. ابزار چهارم، آرزوش رو در خیال برآورده کنید. این یکی خیلی خلاقانه است. فرض کنید توی فروشگاه هستید و کودک یک آبنبات بزرگ میخواد. به جای بحث و جدل وارد دنیای خیالش بشید. تو واقعا دلت این آبنبات رو میخواد نه؟ ای کاش من یه چوب دستی جادویی داشتم و الان بزرگترین آبنبات دنیا رو برات ظاهر میکردم. یه آبنبات رنگین کمونی که هیچ وقت تموم نشه. یادتون باشه این یعنی همراهی با احساس، نه حتما برآورده کردن خواسته. یادتون هست اول اپیزود پرسیدم که آیا تا حالا از داشتن یه احساس خاص خجالت کشیدید؟ حالا میبینیم که اگر از بچگی به ما یاد میدادن تمام احساساتمون طبیعی و قابل احترام هستن، شاید امروز با خودمون مهربون تر بودیم. فقط احساسات منفی نیستن که نیاز به نامگذاری دارن. وقتی کودک هیجان زده یا خیلی خوشحاله هم میتونیم بگیم به به، میبینم که خیلی ذوق زده ای. این هم بهش یاد میده شادیهاش هم دیده و هم محترم شمرده میشه. پس مرور کنیم. با تمام وجود گوش دادن، تایید با کلمات کوتاه مثل نامگذاری احساسات، برآورده کردن آرزو در خیال و نکته کلیدی، تمام احساسات قابل قبول هستند اما همه رفتارها نه. مثلا میفهمم که از دست خواهرت خیلی عصبانی هستی، اما ما اجازه نداریم کسی رو بزنیم. استفاده از این روش‌ها یک سرمایه‌گذاری بلند مدته. شما دارید به کودکتون هوش هیجانی یاد میدید. این هفته فقط یک تمرین کوچیک. وقتی کودکتون ناراحت شد، موبایل رو کنار بذار، به چشماش نگاه کن و فقط گوش بدید. بعد از خودتون بپرسید چه تغییری حس کردم؟ و اگر طبق عادت قدیمی واکنش نشون دادیم، خودمون رو سرزنش نکنیم. این یک تمرینه. مهم اینه بعداً برگردیم، عذرخواهی کنیم و رابطه رو ترمیم کنیم. این خودش یه درس بزرگ برای بچه هاست. یادمون باشه ما قرار نیست مادرهای بی‌نقصی باشیم. قراره فقط یه قدم کوچیک برداریم. همون یه قدم میتونه دنیای بچه هامون رو امن‌تر کنه. ممنون که در اولین قدم این سفر همراه من بودید. تا اپیزود بعدی مراقب خودتون و کوچولوهاتون باشید. بدرود. روزهای نارنجی مامی